بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث دینی در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته بحث جدیدی به اتفاق یکدیگر آغاز و شروع نمودیم. بحثمان در مورد در واقع حدیث پیامبر ما علیه السلام که در اون فرمایش دادند که 7 گناه مهلکی هستند و پیروان خودش را بر حذر داشته که مبادا از این 7 گناه مهلک و از 7 گناه بزرگ در واقع مبادا که دوری نجویید. در این روایت 7 گناه بزرگ و مهلک بر زبان پیامبر ما علیه السلام یادآور شده و از این موارد و از این 7 گناه بزرگ التولی یوم الزحف که در نشست گذشته پیرامون این مبحث مسائلی به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد. التولی یوم الزحف یعنی این که در واقع پشت کردن به دشمن در میدان جهاد و عرض شد در نشست گذشته بر این که این آیات کریمه قرآن کریم در مورد جهاد بر پیامبر ما علیه السلام نازل شدند و شاگردان پیامبر را به جهاد در راه حق دعوت میکنند و اونها را ترغیب و تشویق میکنند و همانطوری که در نشست گذشته عنوان شد حداقل صحابه کرام در 28 غزوه مشارکت داشتند. در این 28 غزوه در واقع حضور داشتند و شمشیرشان بر علیه شرک و کفر برهنه بود. این موضوع اول. موضوع دوم در واقع اشاره کنم بر این که الله ذوالجلال اون زمان که این آیات کریمه را نازل فرموده و یا ایها الذین آمنو یعنی مؤمنان را خطاب قرار میداد و در رأس مؤمنان شاگردان پیامبر علیه السلام که صحابه رضی الله عنهم باشند مورد خطاب قرار میدهد. اینجاست که به اونها دستور داده شده که ثابت قدم باشید، از میادین جنگ فرار نکنید و همانطوری که اشاره شد اینها ثابت قدم موندن، در جهاد حضور فعالانه‌ای داشتند و در واقع شمشیرشان بر علیه شرک و کفر برهنه بود و اینجاست که در نهایت مدالشان از پروردگارشان گرفتند. در آیه دیگری الله ذوالجلال می‌فرمایند که ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنه یقاتلون فی سبیل الله بعد می‌فرمایند فیقتلون و یقتلون وعدا علیه حقا فی التوراة والانجیل والقرآن ومن اوفى بعهده من الله فاستبشروا بیعکم الذی بایعتم به وذلك هو الفوز العظیم. در واقع این آیه هم در مؤمنان را مورد خطاب قرار میدهد و به اونها نوید میدهد برای اینکه در مقابل این همه جهادی که مشارکت داشتید و در خدمت پیامبر بودید، اینجاست که پاداش شما، اجر شما در نهایت بهشت برین می باشد. پاداش شما خوشنودی الله واحد عز و جل می باشد و همان گونه که در جای جای قرآن کریم داریم که رضی الله عنهم و رضوا عنه، یعنی اینکه الله ذوالجلال از شاگردان پیامبر اظهار خوشنودی فرمودند. و از موارد دیگری که باز هم در این میادین جهاد مطرح شده بود این است که الله ذوالجلال در این آیه‌ای که نازل فرمودند یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فثبتوا، بعد چی میفرماید؟ واذکروا الله کثیرا لعلکم تفلحون. پس ذکر الله واحد عز و جل بسیار مهم می باشد. در هر جا اگر خوب دقت کنیم ذکر الله واحد عز و جل بسیار مفید می باشد. در اینجا
حتی ذکر و در واقع یاد و ذکر نام الله واحد عز وجل حتی در میادین جهاد چه بسیار مفید می باشد. پس در همه جا ذکر مستحب می باشد. زمانی که الله ذوالجلال میفرمایند که در میدان جهاد شما حتی ذکر کنید تا اینکه انرژی بگیرید، قوت مضاعفی داشته باشید. یکی از این اذکار استغفار است و استغفار یزیدکم قوة الی قوتکم، بنا به فرموده الله واحد عز وجل. یعنی هر شخصی که ورد زبانش ذکر باشد، اذکار، وقتی که یک فرد مسلمان سبحان الله بگوید، الحمد لله، لا اله الا الله، الله اکبر، لا حول ولا قوة الا بالله، استغفر الله، و همچنین صلوات بر پیامبر علیه الصلاة و السلام، اینجاست که این اذکار به یک فرد مسلمان قوت میدهند، انرژی مضاعفی میدهند و این امری است و دستوری است از جانب الله واحد عز وجل که ای مؤمنان، ای بندگان من، زیاد ذکر کنید. و الذاکرین الله کثیرا و الذاکرات. پس ذکر زیاد از مستحبات در دین مبین اسلام. و در این آیه کریمه الله واحد عز وجل در واقع این امر را مستحب میداند برای بندگان خودش که در میدان جهاد هم از جمله ذکر کنندگان باشند. و همان گونه که ثابت است صحابه کرام رضی الله عنهم در واقع در همه حال مشغول ذکر بودند و به ویژه حضورشان در میدان جهاد و زمانی که در مقابل دشمن حاضر می شدند و در اون رویارویی هایی که بین خودشان و دشمن بوده، اینجاست که صحابه کرام رضی الله عنهم جمیعا هم باز هم خودشان به ذکر مشغول می کردند. پس اینجاست که در هر حال ما از ذکر غافل نشویم، چرا که ذکر می تواند یک بنده مسلمان به پروردگارش را وصلت دهد، یک بنده مسلمان به پروردگارش نزدیکتر کند. و موارد بحث ما این است که یک فرد مسلمان چه کارهایی انجام دهد، چه اعمالی انجام دهد که بتواند خودش را به پروردگارش نزدیکتر کند. یکی از موارد مهمی که یک فرد میتواند خودش را به پروردگارش نزدیکتر کند همین ذکر زیاد. پس اینجاست که این ذکر میتواند ما را به خالق ما نزدیکتر کند و غفلت از ذکر، دوری از ذکر، فراموش کردن ذکر این است که این فرد مسلمان خود به خود و خواسته یا ناخواسته از در واقع پروردگار فاصله میگیرد. و اگر فاصله ایجاد شد، غفلتی ایجاد شد، اینجاست که معصیت جایگزین خواهد شد و در نتیجه مرتکب شدن معصیت اینجاست که در نهایت ایمان کاسته می شود. چرا که الله واحد عز وجل می فرمایند لیزدادوا ایمانا مع ایمانهم. پس این ایمان کم و زیاد می شود. ما اجازه ندهیم که ایمانمان کاسته شود، کمتر شود. بایستی کار کنیم، تلاش کنیم، ببینیم قرآن کریم چه دستوراتی برای ما داده است، ببینیم که پیامبر ما علیه الصلاة و السلام چه فرامینی برای ما میدهد که اون را انجام دهیم تا در نتیجه ایمانمان بیشتر شود، تا در نتیجه بتوانیم به ایمانمان بیفزاییم. هر چقدر یک بنده مسلمان موفق شود که ایمانش را بیفزاید، خب در این است که در واقع زیبایی ها و خوبی ها و نیکی ها و حسنات و درجات در پرونده اعمالش قید خواهد شد. چه وقت این بنده مسلمان اثرات این
زیبایی ها و این خصال خوب و این اذکار در میبیند؟ فردای روز قیامت. پس اینجاست که در این دنیای فانی یک بنده مسلمان بایستی توشه‌ای و زادی داشته باشد، بایستی خودش را مسلح کند. به چه چیزی یک فرد مؤمن خود را مسلح می کند؟ به اعمال خوب. از جمله اعمال خوب همین اذکار. پس اینجاست که این اذکار، همین تسبیحات و تحمیدات و تهلیلات و استغفار، در واقع نادیده نگیریم و فکر نکنیم که این یک امر ناچیزی و کمی است. نه، چنین نیست. همین رو آوردن به اذکار خیریت است و ذکر زیاد میتواند پرونده اعمالمان در روز قیامت سنگین‌تر کند. ممکن است الان این بنده مؤمن در واقع این احساس را نکند، فردای روز قیامت در درگاه الله واحد عزوجل، در دادگاه عدل الهی که اونجا حاضر شود، اونجاست که ببیند این پرونده اعمالش از همین اذکار در واقع که در دنیا داشته قید و ضبط و ثبت شده در اونجاست که در واقع پشیمان خواهد شد. پشیمان خواهد شد از این بابت که چرا ذکر زیاد نداشتم. و جالب اینجاست که فردای روز قیامت چه افرادی که وارد بهشت شوند پشیمانی در کار دارند و چه افرادی که وارد جهنم شوند هم پشیمان خواهند شد. اون افرادی که وارد جهنم میشوند پشیمان میشوند، اما چه سودی دارد برای اونها این پشیمانی؟ پشیمان میشوند که چرا این کار کردیم، چرا در واقع از فرمان الله و رسولش سرپیچی کردیم، چرا تکالیف شرعی به جا نیاوردیم و الی آخره. پشیمان خواهند شد و ورد زبانشان و خواسته ایشان و درخواستشان این است که ما را بازگردانید به دنیا تا اینکه اعمال نیکی انجام دهیم. اما در واقع این درخواستشان رد خواهد شد. در مقابل افرادی که وارد بهشت هم میشوند پشیمان میشوند، اما هرچند که اینها هم پشیمان هستند ولی به فضل الله واحد عزوجل اینها جایگاه خوبی دارند. اما چرا پشیمان میشوند؟ پشیمانی اونها، ندامت اونها به خاطر این است که این زیبایی ها در جهان آخرت میبینند، بهشت را میبینند، صفات خوب را میبینند، اکرام الله واحد عزوجل میبینند، لطف و عنایت الله واحد عزوجل میبینند و میبینند که الله واحد عزوجل چقدر مهربان است. اینجاست که اینها باز هم پشیمان میشوند که کاش هم عمل بیشتری داشته بودیم. چرا که فردای روز قیامت در بهشت مراتبی هست، درجاتی هست و پشیمانی در واقع از این بابت است که همگی در واقع دنبال این هستند که دنبال جایگاه بهتری از بهشت می باشند، دنبال در واقع همان بهشت برین یا همان فردوس اعلی و یا همان جایگاه خوبی در بهشت که وسط و در واقع جای خوب بهشت می باشد. پس اینجاست که در واقع این یکی از موارد بسیار مهمی است که یک بنده مؤمن از اذکار غافل نشود. پس این اذکار که الله واحد عزوجل دستور داده است به شاگردان پیامبر علیه الصلاة والسلام که شما حتی در میدان جهاد ذکر را فراموش نکنید. مورد بعد اون چی که مطرح است، یکی از در واقع مهمترین موارد پیروزی، یکی از بهترین مواردی که به پیروزی در واقع کمک میکند اینجاست که اطاعت از الله واحد عزوجل. هر چقدر که یک بنده مسلمان در اطاعت الله و رسولش باشد، در
دنیا و آخرت موفق خواهد بود. هر چقدر که این بنده مسلمان تابع قرآن کریم و سنت پاک نبوی باشد، بداند که موفقیت هایش بیشتر می باشد. الا بذکر الله تطمئن القلوب، فرمان الله واحد عز وجل. هر چقدر که این انسان مسلمان یاد و نام الله واحد عز وجل بیشتر ذکر کند، الا بذکر الله تطمئن القلوب، آرامش در واقع وارد قلب این فرد خواهد شد. این فرد مؤمن از یک آرامش خاصی و طمأنینه خاصی برخوردار خواهد شد، احساس آرامش خواهد کرد، برخلاف اونهایی که از یاد و نام و ذکر الله واحد عز وجل غافلند، غفلت میکنند. اینها همیشه در واقع احساس تنگنایی میکنند، احساس وحشت در درون خودشان میکنند، احساس میکنند که کدورتی هست، احساس میکنند که دنیا در چشم اونها در واقع تیره و سیاه است. چرا؟ به خاطر اینکه در واقع از الله و رسولش، از یاد و نام الله واحد عز وجل غافلند. پس بینندگان عزیز و محترم، همگی ما اگر بخواهیم در واقع خوشبختی دنیا و آخرت داشته باشیم و همان گونه که الله واحد عز وجل به بندگان خودش این آموزش داده است که ورد زبانشان و دعاهایشان این باشد که ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة حسنه و قنا عذاب النار. یعنی چی؟ یعنی این که در واقع یک بنده مسلمان دعایش این باشد که یا الله، هم دنیای خوبی داشته باشیم، در این دنیا رستگار باشیم، خوشبخت باشیم، و هم آخرت زیبایی داشته باشیم. پس این دعای مسلمان، این که خوشبختی دنیا و آخرت نصیبش کند، زیبایی های دنیا و آخرت نصیبش کند، بسیار جالب می باشد. نه این که در واقع آخرتش را قربانی دنیایش کند و نه هم دنیایش را قربانی آخرت کند. این دین اسلام دین وسطیت، دین رحمت، دین مهربانی، دین میان روی همین است که ما از الله واحد عز وجل بخواهیم هم دنیای آبادی داشته باشیم و هم آخرت آبادی داشته باشیم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة حسنة و قنا عذاب النار و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه وسلم.